درود به همه عزیزان و دوستان تکنولوژی. در ادامه مباحث AI مون امروز می‌خوایم در مورد BPMN ها صحبت بکنیم. بیزنس پروسس مدل ها صحبت بکنیم در واقع. حالا بیزنس پروسس مدل چی بود؟ یه ورک فلو ساده بود. در واقع یه فلو چارتی بود که ما رو سیستم‌های تجاریمون پیاده می‌کردیم. خیلی وقتا یه اطلاعاتی که وارد سیستم ما میشه باید یه ورک فلوی رو طی بکنه، یه فلو چارتی رو طی بکنه. یه ایف و السی سر راهش هست تا کارش انجام بشه. اگه یه مثال خیلی ساده بخوایم بزنیم، برای مثال تو سیستم منابع انسانی فکر می‌کنیم یه پرسنلی درخواست مرخصی داره. حالا اگر ما می‌خوایم یه سری رول داشته باشیم، قوانین داشته باشیم. اگر مرخصیش 2 روز یا کمتره، فقط تایید سرپرست کافیه. اگر مرخصیش از 2 روز بیشتره، باید سرپرست امضا بکنه، تایید بکنه و مدیر هم تایید بکنه، اپرووال بده. اگر مانده مرخصیش منفیه و میخواد از مرخصی بدون حقوق استفاده بکنه، باید مدیر منابع انسانی هم تایید بکنه. این میشه یه ورک فلو ساده. پس زمانی که پرسنل ما یک مرخصی ثبت میکنه، باید یک مسیر، یک فلو چارتی طی بشه تا کارش به پایان برسه. نمونه این رو ما در تمام سیستم های تجاری داریم. در سیستم های انبارداری داریم، در سیستم های فروش داریم، در سیستم های بازاریابی داریم. در هر سیستمی که شما فکرشو بکنید این هست. از زمان خیلی دور BPMN ها وجود داشته. کسانی که یه مقدار با برنامه‌نویسی و یا سیستم‌های تجاری و کاربردی آشنایی دارن میدونن که ما همیشه با BPMN ها کار می‌کردیم و در سیستممون وجود داشته. ولی همیشه 2 تا مشکل عمده وجود داشت که الان این 2 تا مشکل رو حل کرد. مشکل اول این بود که پیاده سازی این BPMN ها راحت نبود. پیاده سازی این همه شرط و شروط و در نظر گرفتن کاندیشن ها، البته که محیط گرافیکی وجود داشت. اما تو محیط گرافیکی همه چیز رو میدیدیم و مثل یک فلوچارت گرافیکی باش برخورد میکردیم، ولی با این حال ساده نبود. یعنی خیلی چیزها رو باید در نظر میگرفتیم، خیلی وقتا اکسپشن هایی پیش میومد که ما ندیده بودیم و مشکلاتی از این قبیل رو همیشه داشتیم. مشکل بعدی رو که الان AI برای ما حل میکنه، تغییرات این BPMN ها هست. خیلی وقتا قوانین شرکت عوض میشه، قوانین کسب و کار عوض میشه و لازمه که این فلوچارت ها عوض بشه. و اگر این BPMN ها کامپلکس باشن و بزرگ باشن، 3-4 تا شرط ساده نباشن، ترکیبی از 10 شرط و ورودی و خروجی باشن، تغییراتشون و تستشون آسون نبود. ولی الان AI فقط با چند تا پرامپت ساده این تغییرات رو برای ما اعمال میکنه. تغییرات فقط هم در بخش قوانین شرکت و داخل شرکت نبود. خیلی وقتا ما از سیستم های ترد پارتی استفاده میکردیم، سیستم هایی که خارج از سیستم اصلی ما بود. برای مثال واحد منابع انسانی ما از یک سیستم اچاری استفاده میکرد، از سیستم A. در آینده تصمیم میگیره این سیستم رو به سیستم B تغییر بده. حالا ورودی خروجی های ما عوض میشه. اگر ما با وب سرویس یا وب هوک در واقع اطلاعات رو دریافت میکردیم، حالا دیگه اون اطلاعات قدیم، ساختار قدیم رو نمیتونیم دریافت کنیم و استراکچر عوض شده. پس باید بریم BPMN مون رو عوض کنیم. این موضوع هم همیشه پینفول بود و خیلی وقتا تایم کانسیومینگ بود، زمان بر بود. ما باید زمان زیادی رو براش میذاشتیم، هفته، ماه طول میکشید تا این تغییرات اعمال بشه. ولی الان با AI خیلی سریع ما میتونیم این کار رو انجام بدیم. خب بریم یکی دو تا مثال ساده حل بکنیم تا ببینیم چقدر این موضوع راحت شده و دیگه دغدغه‌ای نخواهیم داشت. ابزاری که من برای مثال امروزمون در نظر گرفتم، البته ابزارهای خیلی زیادی هست. قطعا اگر سرچ بکنید ابزارهای بهتر از این هم هست و خیلی وقتا باید شما ببینید که هر ابزاری چه امکاناتی رو در اختیار شما قرار میده و چه قیمتی داره، به باجت شما میخوره یا نه، چون این ابزارها قطعا فری نیستن و شما باید براش هزینه پرداخت کنید و بهترین ابزار رو که متناسب با اون کاربردی هست که شما انتظار دارید رو انتخاب بکنید. نکته مهمی که اینجا میخواستم اشاره بکنم این هستش که نرم افزارهای BPMN نرم افزارهای ارزونی نیستن و چند دلیل متفاوت هم برای این قضیه وجود داره. دلیل اولش این هستش که کسی که میره سراغ BPMN قطعا یک کمپانیه و کمپانی که اسمال سایز نیست، اسمال کمپانی نیست، کمپانی میدیوم تو لارج، یعنی کمپانی بزرگی هست که فرآیندهای زیادی داره، حالا میخواد فرآیندها رو پیاده سازی بکنه، پس نیاز به یه BPMN داره. و این کمپانی‌های بزرگ، حالا سوالی که پیش میاد این هست که آیا چون کمپانی بزرگ استفاده میکنه باید پول بیشتری بده؟ این جوابش بله یا نه نیست. ببینید کمپانی‌های بزرگ انتظارات بزرگتری هم دارن. برای مثال اگر یه کمپانی بزرگ میاد یه BPMN رو میخره، تصورش این هست که داون تایمی وجود نداره.
یعنی اون شرکتی که این BPMN رو میفروشه باید حواسش باشه که سیستم هیچ وقت دان نشه یا حد مینیمم داون تایم رو داشته باشه، چون اون شرکت بزرگ این رو تحمل نمیکنه. و اگر شما بخواید دان تایم پایینی داشته باشین، قطعا باید نیروهای خبره‌ای رو استخدام بکنید، اینفراستراکچر قوی تری داشته باشید و همه این شرایط رو کنار هم فراهم بکنید تا بتونید این سرویس مطلوب رو اون کمپانی بزرگ بدید. اگر ایمیل میزنن باید ایمیلشون رو در چند ساعت جواب بدید. باید کال سنتر داشته باشید که اونها اگر تماس گرفتن جواب بدید. ایجنتی داشته باشید که از طریق چت بتونه باشون در ارتباط باشه، اگر نیاز داشتن مثلا فاکتورشون تغییر بکنه، فاکتوری بگیرن، یا همه امکانات رو باید بتونید خیلی سریع براشون فراهم بکنید. و این نیازمند این هستش که اون کمپانی که این خدمات رو ارائه میده خب بیشتر هزینه بکنه و استراکچر بزرگتری داشته باشه. به این دلیل یک BPMN ها گران هست. دلیل بعدی این هستش که شما وقتی که یک ورک فلوی رو ایجاد میکنید، مثلا میگید به محض این که ایمیل از مشتری دریافت شد شما این کارها رو انجام بده. خب اینجا لازمه یه ایجنتی، یه پروسسی استند بای باشه. این پروسس قطعاً باید اپتیمایز باشه، مموری کمی استفاده بکنه، CPU کمی استفاده بکنه، حتی الامکان سریع باشه، بتونه کانکارنت همزمان پروسس های زیادی رو ران بکنه بدون اینکه تأخیر داشته باشه، دیلی آنچنانی تو سیستم شما بذاره و سیستم شما رو کند بکنه. خب اگر قرار باشه اینقدر این سیستم بهینه باشه، پس سیستمی هست که روش کار شده، به همه چیزش فکر شده و قطعا سیستم ارزونی نیست از نظر اینفراستراکچر. حالا ما می‌خوایم کماندا رو امروز با هم بررسی بکنیم که یکی از معروف ترین ها توی این حوزه هستش. خب کماندا دو تا ورژن داره. یه ورژنش هست که در واقع SaaS هست، از سرویس شما میتونید ازش استفاده بکنید. یه ورژنش هم هست که میتونید دانلود بکنید و روی سیستمتون، حالا روی یه سروری نصب بکنید و استفاده بکنید. خیلی ها میگن الان که دیگه اینقدر بحث کلاود پیشرفت کرده و پیچیده شده، چرا ما باید بیایم اینو آن پرمیس خودمون یه جایی نصب بکنیم؟ این بحث دیتای شما و کانفیدنشیالیتی دیتای شماست. یه وقتی هست شما میگید من برای مرخصی پرسنلم دارم استفاده میکنم، دیتا کانفیدنشیال هست ولی کریتیکال نیست، محرمانگی وجود داره ولی دیتا بسیار حساس نیست. ولی یه وقتی هست اون رد فلگ توی دیتا وجود داره. برای مثال اگر شما دارین روی سیستم هلس کار میکنید، روی سیستم درمانی دارین کار میکنید و بحث آپلود اطلاعات مریضه، به عنوان مثال ما میگیم مریض ها میتونن نتیجه آزمایششون رو توی سیستم آپلود بکنن. اگر برای مثال یکی از اون فاکتورهای آزمایششون، حالا من اصطلاحات پزشکی رو نمیخوام وارد بشم که اشتباه نگم، برای مثال اگر قند خونشون بالاتر از یه ترشولدی بود یا چربی خونشون بالاتر از یه ترشولدی بود، این یه ورک فلوی دیگه ای رو طی بکنه و بره دست دکتر متخصص، اگر نه بره دست حالا فامیلی دکتر یا دکتر عمومی. خب پس اگر قرار این اتفاق بیفته و مریض نتیجه آزمایشش رو آپلود بکنه، ما حتما باید این رو روی یک سرور خودمون در واقع اینستالش بکنیم که یه پرسنل محدودی از خودمون بهش دسترسی داشته باشن. اولین نکته‌ای که ما این رو روی سرور کماندا هاست بکنیم این هستش که ما اصلا پرسنل این شرکت رو نمیشناسیم. این شرکت ممکنه چند هزار، چند صد، چند ده، نمیدونیم چه سایزی پرسنل داره، نمیدونیم پرسنلشون هر چند وقت یه بار عوض میشن، نمیدونیم پرسنلشون کجای دنیا هستن، مال کدوم کشور هستن، تحت چه شرایط جنگی یا صلحی الان دارن زندگی میکنن و ممکنه هر اتفاقی برای دیتای ما بیفته. خب برای جلوگیری از این منظور ما میایم از آن پرمیسش استفاده میکنیم و دانلود میکنیم. ولی امروز برای اینکه بریم جلو و من نمیخوام این رو دانلود بکنم و نصب بکنم که طول بکشه، میریم از مدل از سرویسش استفاده میکنیم که فکر میکنم برای ما راحت تر باشه. خب create account از ما میخواد. من فکر کنم یه اکانت تستی ایجاد کردم. بله. خب ما یه تعدادی که در واقع یه پراجکت من ایجاد کرده بودم، حالا یه دونه نیو پراجکت. میگه که شما میخواین از بلوپرینت ها استفاده بکنید یا یه پروسس اپلیکیشن ایجاد بکنید. بلوپرینت هایی که خودش گذاشته یه سری بست پرکتیس و سمپله که این هم خیلی باحاله. شما میتونید اگر
مثالی دارید که به این سمپل ها نزدیکه، از این در واقع سمپل ها استفاده بکنید. جالبه که حالا سمپل هاش هم نتونست لود بکنه. فکر کنم یه مشکلی شاید توی کانکشن من وجود داره، یا بعید میدونم تو کانکشن من، چون سایتش باز شد. خب حالا به اون اصلا ما کاری نداریم، نمیخوایم ما از سمپلاش استفاده بکنیم. من میگم یه دونه پروسس جدید برای من کرییت کن. حالا به عنوان مثال من میگم تست پروژکت. خب این پروژه تستمون رو باز میکنیم. خب اتفاقی که افتاده، اگر دوستانی که با BPMN کار کرده باشن میدونن این باکس هایی که برای ایف استفاده میکنیم، برای کاندیشن استفاده میکنیم، برای کانکت شدن به یک منبعی استفاده میکنیم، همه اینا اینجا هست. ولی نکته مهمتری که وجود داره که ما میخوایم ازش استفاده بکنیم AI هست که اینها گذاشتن. من یه پرامپت آماده کردم که نخوام الان تایپ بکنم و زمان ویدیو طولانی بشه. من این پرامپتم رو اینجا پیست میکنم. میگم یه دونه اکزیکیوتیبل BPMN برای من درست کن برای هلپ دسک تریاژ. تریاژ هم که میدونید به معنی این که حالا مرتب کردن و انجام دادن سریع کارها رو میگن تریاژ و ترتیب بندی دادن بهش. خب برای این کار میگم که یه دونه میسیج ایونت داشته باش، یه دونه تیکت بگیر. بعد از اینکه تیکت رو گرفتی از یه AI کمک بگیر که تیکت رو آنالیز کنی، بعد کتگوریش رو تشخیص بده که کریتیکاله. اگه کریتیکاله بفرست به یه هیومن که کاراشو انجام بده، به یه پرسونلی که اون رو بررسی کنه. اگه کریتیکال نیست اتو رسپانس به تیکت جواب بده. خب من این درخواست رو انجام میدم. این درخواست رو که انجام میدم، اگر هم دقت بکنید خیلی این دوستان کلیر و شفاف و ترانسپرنت گفتن که از کوپایلوت مایکروسافت دارن استفاده میکنن. کوپایلوت هم که شما بهتر از من میدونید در واقع کرنلش همون کرنل چت جی پی تی هست که مایکروسافت از چت جی پی تی خرید و حالا یه بخشش رو انهانس کرد و انجام داد. میبینید که خیلی سریعتر از اون چیزی که ما فکر بکنیم این BPMN رو برای ما ساخت. میگه تیکت received، تیکت رو آنالیز میکنه، کاتگوریش رو میاد، اگه کریتیکال این کارو میکنه، اگر نه که اتو رسپانس میده. نکته ای که وجود داره این هستش که میگیم که خب این چقدر عالی بود، بله خیلی هم عالی بود، منتها ما برای این که تیکت رو دریافت بکنیم باید چی کار بکنیم؟ یه سری تمپلیت آماده داره، شما میتونید از این استفاده بکنید. میگه خب تیکت رو با ایمیل میگیری، میتونی با ایمیل استفاده بکنی. اگر از طریق مثلا یه حالا کفگا میسیج کیوی داری، از کفگا میگیری. اگه تیکت تو از اسلک میگیری میتونی وصلش کنی به اسلک. MCP رو هم ساپورت میکنه. مهمترین چیزش اینه مدل کانتکست پروتکل که ما تو یکی دیگه از ویدیوهامون کامل توضیح دادیم که چطوری میتونیم با MCP به یک در واقع منبع AI رو به یک منبعی وصل بکنیم. مثلا اینتگریت بشه با ایمیل شما، با اوتلوک شما، با جیرای شما، با هر چیزی که فکر میکنید. و امکان استفاده از وب هوک هم داره. یعنی اگر یه وب سرویسی شما باشه میتونید وب سرویس رو کال بکنید یا از تریلو بخونید مسیج رو. همه اینها رو خودش برای شما فراهم کرده، پس هیچ نیازی به کار دیگه ای نیست. خب ما اینجا که گفتیم تیکت رو آنالیز کن و کریتیکال بودن یا نبودنش رو برای ما تعیین بکن، اگر نگاه بکنید باز میبینیم اینجا خودش گفته که داره از تمپلیت اوپن ای آی و چت جی پی تی استفاده میکنه. ولی شما میتونید باز این رو هم تمپلیتش رو عوض بکنید، چون ام سی پی و اینها هم ساپورت میکنه، بگید که از حالا کلاود ای آی استفاده بکنه یا جمنای استفاده بکنه یا هر چیزی که شما میخواید، چون اینجا هم ام سی پی وجود داره و شما میتونید از ام سی پی استفاده بکنید. به همین سادگی این رو برای ما ساخت.
تمام مثال ها رو شاید بتونیم با این حل بکنیم. مثلا همون مثالی که زدیم، اگر یک بیماری بیاد اینجا گفتیم تیکت ریسیود، اونجا میگیم مثلا بلاد ورک ریسیود، آزمایش خون در واقع دریافت شد. اگر آزمایش خون دریافت شد، بیا با ای آی نگاه بکن، آنالیزش بکن. اگر فاکتوری 10% بیشتر از ترشولد بود، این رو ارجاع بده به دکتر. اگر نه، ارجاع به دکتر نده، بهش جواب بده که آزمایش شما خوبه، همه چی خوبه و خوشحال به زندگی ادامه بده. این اتفاقیه که هست و شما با همین پرامپت اینجا میتونید همه چیز رو آپدیت بکنید و عوض بکنید. همونجوری که دیدید، حالا این رو میتونید اینجا دیپلوی ران هم داشته باشین که من الان ران نمی کنم چون به منبعی وصل نیست، قطعا کار نمیکنه، ولی اگر به منبع وصل میکردید میتونستین تستش رو همینجا بگیرید. حالا اگر دیتاتون کریتیکاله میتونید آن پرمیس استفاده بکنید، اگر نه میتونید از ورژن های کلاود بیسش استفاده بکنید. نکته ای که میخواستیم بگیم همین بود. امیدواریم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و BPMN هاتون رو خیلی راحت و سریع بسازین. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.